به نام خدا و با عرض سلام به خبرهای ساعت 6 از خورشید خوش آمدید. امروز شنبه هفتم میزان 1397 هجری خورشیدی است که برابر می شود با 29 سپتامبر سال 2018 میلادی. در نخست سرخط خبرها، خوشبینی شورای عالی صلح از نشست عالمان دین افغانستان و پاکستان در مورد پایان جنگ، تأکید روسیه بر ناپذیرفتنی دانستن انتقال داعشیان از سوریه به افغانستان، در مغایرت پنداشتن تصمیم رئیس جمهور غنی از بحر برگزاری انتخابات در غزنی، نگرانی ها از مشکل تحریم اقتصادی باشندگان ولسوالی کجکی هلمند و شکایت فلسطین به دادگاه بین‌المللی عدالت برای انتقال سفارت آمریکا به بیت المقدس. من سید فرید سنایی هستم. شورای عالی صلح از نشست عالمان دین افغانستان و پاکستان خوشبین است. رئیس شورای عالی صلح می‌افزاید تا اکنون هیچ گفتگوی رسمی بین حکومت این شورا و طالبان انجام نشده، اما یخهای بیباوری میان دو طرف در حال آب شدن است. در همین حال سفیر آلمان در کابل تأکید می‌ورزد که در راستای صلح باید گام‌های عملی برداشته شود. احمد خالد نگزاد گزارش می‌دهد. در حالی که اسلام آباد همواره به تعهداتش در برابر کابل صادق نبوده است، حالا آلمان دینی دو کشور برای پایان جنگ خشونت‌های کنونی در افغانستان آستین برزدند. رئیس شورای عالی صلح اینجا در نشست ابراز خوشبینی می‌کند که نشست آلمان دین در پاکستان به تغییر سیاست‌های این کشور در برابر افغانستان بیانجامد. جلسه‌ای داشتند در رابطه با پایان دادن جنگ افغانستان و برقراری صلح و ضرورت صلح. دولت در حصه خود تلاش‌های خود را انداخته و زمینه‌ای وجود داره که امیدوار هستم گفتگوهای سرانجام آغاز شود. شورای عالی صلح عذاب شدن یخ‌های بی‌اعتمادی بین دولت و طالبان برای آغاز گفتگوهای صلح سخن می‌زند، اما تأکید می‌ورزد که تا اکنون هیچ نشست رسمی از سوی حکومت و این شورا با طالبان برگزار نشده است. تا هنوز هیچ گونه گفتگوهای رسمی و مستقیم بین دولت و طالبا، بین شورای عالی صلح و طالبا صورت نگرفته. هر آنچه که هست در سطح شایعات است. شایعات بازار شایعه را کس جلوش گرفته نمیتونه. هرچند در زمانی است برای آغاز گفتگوهای صلح تلاش‌های ادامه دارد، اما رسیدن برای انجام این گفتگوها زمانگیر دانسته می شود. مصالحه نیازمند زمان است. تلاش‌ها به خاطر رسیدن به صلح باید از کاغذ به عمل بیاید و این میتواند با میانجیگری انجام شود. گفتگوهای ابتدایی بین آمریکا و طالبان در مرحله نخست با ناکامی روبرو شده، اما خوشبینی وجود دارد که مراحل بعدی وجود دارد. در حالی که شورای عالی صلح هر گونه گفتگوهای رسمی با طالبان را رد می کند، پیشتر خبرگزاری رویترز گزارش داده بود که برخی مقامهای حکومت افغانستان با نمایندگان طالبان در عربستان سعودی دیدار کردند. نشستی که به گفته رویترز در آن دو طرف درباره تأمین امنیت روند انتخابات گفتگو کرده و در مورد تبادله زندانیان نیز به توافق رسیدند. وزیر خارجه روسیه میگوید انتقال داعش از سوریه به دیگر نقاط جهان و افغانستان برای آنان پذیرفتنی نیست و این هراس‌افگاران باید نابود و یا هم به دادگاه کشانده شوند. اما وزارت دفاع ملی در مورد این گفته های وزیر خارجه روسیه چیزی نمیگوید. اینجا در حاشیه نشست سالانه سازمان ملل متحد نشست خبری وزیر خارجه روسیه برگزار شده است. در کنار سایر تحولات جهان، موضوع فعالیت داعش در افغانستان در این نشست‌های افکنده است. وزیر خارجه روسیه میگوید انتقال داعشانی که در سوریه شکست می‌خورند در جاهای دیگر و افغانستان برای آنان پذیرفتنی نیست. سوءظن وجود دارد که افراد داعش به برخ نقاط دیگر ارسال می‌شوند، به عیسی مثال به افغانستان، اما این امر ممکن نیست و غیر قابل قبول می باشد. هراس افغانان باید نابود و یا هم در نهایت به دادگاه سپرده شوند.
وزارت دفاع افغانستان در مورد این سخنان وزیر خارجه روسیه حاضر به گفتگو نشد. اما آگاهان نظامی میگویند انتقال داعش در شمال کشور معمایی است که باید نهادهای کشفی کشوران را روشن سازند. امنیت دولتی ستون فقرات یک کشور است. امنیت دولتی اگر واقعا ستون پنجم وجود نداشته باشد، توانمندی ایره داره که کشف هم بکنه، جلوگیری هم بکنه. اونمو ستونی وجود داره که مانع تمام فعالیت‌های امنیت دولتی میشه، غیر مستقیم. نگرانی از انتقال داعش به شمال کشور مورد تازه ای نیست که از سوی مقام‌های روسیه مطرح می‌شوند. اما آگاهان نظامی می‌گویند روسیه و آمریکا هر دو از داعش به حیث ابزار تبلیغاتی برای مشروعیت بخشیدنشان در معادلات منطقه و افغانستان استفاده می‌کنند. با او خواست‌ها و استراتژی‌هایی که به اصطلاح در کشورهای مختلف داشتن می‌خواستند از طریق داعش و داعشگری اهداف خود را جستجو بکنند. اما برعکس شد قضیه. این قضیه برعکس به این معنا شد که وقتی که داعش جان گرفت، رشد یافت و به مرحله آخر خود رسید، اولین حمله را به جان خود آمریکا کرد. فعالیت داعش در افغانستان ابتدا از ولایت‌های شرقی شروع شد و پس از آن به ولایت‌های شمالی به ویژه ولایت جوزجان گسترش یافت. تصمیم رئیس جمهور غنی از بهر پیشنهاد برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان از سوی مردم غزنی در مغایرت با قانون اساسی و قانون انتخابات است. نمایندگان مجلس و نهادهای ناظر انتخاباتی می‌افزایند این تصمیم آقای غنی تفرقه افغانی میان اقوام کشور را بیشتر خواهد کرد. آقای غنی دو روز پیش گفته بود مردم غزنی در تفاهم با هم هفته روان باید زمان برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان را به حکومت پیشنهاد نمایند. زبیلا دورندش با اجازت بیشترین گزارش. صبح دیروز کارزارهای انتخاباتی نامزدان مجلس نمایندگان در 33 ولایت کشور به گونه رسمی آغاز شد. نامزدانی که برای به دست آوردن 250 کرسی این مجلس تا 19 روز دیگر با هم به رقابت خواهند پرداخت. اما در غزنی از برگزاری کارزارهای انتخاباتی خبری نیست. ولایتی که از بر تنش میان مردم این ولایت در مورد حوزه ساختن انتخابات این روند در آنجا به تعویق افتاده است. آقای غنی که روز پنجشنبه به غزنی سفر کرده بود از مردم این ولایت خواست تا در جریان یک هفته زمان برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان را روشن ساخته و آن را بر ریاست جمهوری پیشنهاد نمایند. را مردم محترم و مدبر غزنی پیشنهاد کنند که انتخابات عادلانه و به چی تجربه شد. تاریخ در دست شماست. ما پیشنهادهای کمیسیون را قبول نکردیم. ما گفتم از مردم شریف غزنی بشتم. هفته آینده با انجینر سه بیکس استاد دانش این مسئله را حل کنم. اما نمایندگان غزنی در مجلس نمایندگان این گفته های آقای غنی را به مسخره گرفتن انتخابات در غزنی دانسته و ادعا می کنند این تصمیم جز به جان هم انداختن اقوام در غزنی پیامد دیگری نخواهد داشت. ایجگاهی مردم سر از این قضیه ممکن توافق نتانه، این جز از این که مردم ما را به یک جنجال بیشتر و جنگ قومی یا مشکلات های منازعات قومی چیز دیگر شاید حاصل از این نشست ها نخواد. نهادهای ناظر انتخاباتی این خواست رئیس جمهور را در مغایرت با قانون اساسی و قانون انتخابات می دانند. متاسفانه که هم حکومت هم که بیسون و هم سایر جوانب زیر داخل در این عرصه که صاحب صلاحیت و تصمیم هستن با سرنوشت مردم بازی میکنن. غزنی قصداً به این وضعیت گذاشته شد. هرچند کمیسیون مستقل انتخابات موضوع به تعویق انداختن انتخابات را در غزنی به شورای امنیت ملی محول کرده بود، اما تا هنوز از سرنوشت این موضوع اطلاعی در دست نیست. ولی حالا این کمیسیون در برابر این خواست آقای غنی این گونه پاسخ میدهد. تنها کمیته که در چوکات شورای امنیت ملی است اونا تصمیم میگیره، ولی مشورهایی که مردم است که زینف است که یا مردم غزنی است یا شوراهای ولسوالی است طبعا که همراه از او مشوره خواهد صورت گرفت. این گفته ها در حالی مطرح می شود که 2556 نامزد خود را در 33 ولایت کشور نامزد کردند که 400 تنی آنان بانوانند. کمیسیون مستقل انتخابات قرار است در 28 میزان انتخابات مجلس نمایندگان را در 5100 مرکز و 21000 محل رای‌دهی در کشور برگزار نماید. روند آموزش دهی استفاده از فناوری بایومتریک در روز انتخابات امروز در کابل آغاز شد. قرار است در این روند اداره احصایه برای 250 تن از کارمندان کمیسیون مستقل انتخابات
شیوه استفاده از فناوری بایومتریک را آموزش داده و سپس آنان را به حیث آموزگاران این فناوری به ولایت‌ها بفرستند. شرح بیشتر از حسین راستمنش. اینجا در کابل اداره احصای شیوه استفاده از فناوری بایومتریک در روز رایدهی را با 250 تن از کارمندان کمیسیون مستقل انتخابات برای 3 روز آموزش می‌دهد. تن 2.5 ساعت نفری از او در کابل آموزش عملا امروز شروع شده که یا آموزش می‌بینن، باز اینها میرن به ولایت‌ها و زون‌ها و اونجا کارمندای ولسوالی های ما را و خود ولایتی ما را تمرین می‌بینن. همین رقم باز ولسوالی ها به قریه‌جات تا این سلسله به آخرین فرد میرسه. 21000 محل رایدهی در سراسر کشور تعیین شده است و در این محل ها بیش از 120000 کارمند نیاز است و کمیسیون مستقل انتخابات تا اکنون شمار این کارمندان را تکمیل نکرده و این نهاد بیش از 14000 کارمند بانو در روز انتخابات کمبود دارد. 14000 در جریان همین 1.5 هفته که در پیشوری داریم مشکل حل خواهد شد، چون کافی اندازه کارمندا در ولایات به سطح ولسوالی‌ها به سطح مناطق ما از کارمندان خدمات ملکی داریم. نزدیک به 20 روز به زمان برگزاری انتخابات مانده است، اما هنوز فهرست رای دهندگان نهایی نشده است و افزون بر این بیش از 17000 دستگاه بایومتریک تا هنوز تهیه نشده است، موردی که نهادهای ناظر انتخاباتی را نگران ساخته است. من نمی‌فهمم که در این فرصت کم کدام کارخات اینا تانستن، آیا میتونن تا اون زمان لیست رای دهندگان تکمیل کنن و آیا میتونن یک دوره‌ای برای رسیدگی به شکایات بر مردم بتن یا خیر. یک نگرانی جدی ما هست. در کنار از او کارهای تکنیکی هنوز به جای خود باقی مانده. با این همه کسانی که برای راهیابی به مجلس نمایندگان خود را نامزد کردند، با گذشت 2 روز از آغاز کارزارهای انتخاباتی با نصب تصاویرشان چهره شهر را تغییر دادند. امروز هفتم میزان برابر است با 3 سال توافق صلح حزب اسلامی با دولت افغانستان. شمار از آگاهان سیاسی روند گفتگوهای صلح با حزب اسلامی را بر بهبود امنیت در کشور تاثیرگذار ندانسته و میگویند پیوستن شمار از نظامیان این حزب با گروههای طالب و داعش سبب شده است تا تغییری در وضعیت امنیتی کشور به میان نیاید. نعمت الله حبیبی گزارش می‌دهد. حکومت نزدیک به یک دهه است دروازه گفتگوها را بر روی مخالفان مسلحی که خواستار مطرح ساختن خواستهایشان از طریق روند صلح باشند باز نگه داشته است. در پی همین تلاش‌ها حکومت افغانستان توانست در هفتم میزان سال 1395 به صلح با حزب اسلامی دست یابد، آنچه که بزرگترین دستاورد در راستای گفتگوهای چندین ساله صلح دانسته می‌شود. اما پرسش اینجاست که چرا پس از پیوستن این حزب به گفتگوهای صلح هیچ تغییری در امنیت کشور به میان نیامده است؟ آوازه ها این بود که با پیوستن آقای حکمتیار و حزب اسلامی ما یک بخشی از بحران افغانستان را مهار میکنیم، ولی امین که آقای حکمتیار با لشکریان خشین و قهارش به پروسه صلح پیوست، تفنگ های تشنه بر کشتار و بر قتل خودش را بر زمین نگذار. پیوستن افراد و به خصوص مهره های سوخته و هیچ وجه نمیتونه صلح را در افغانستان تامین کنه. حتی امروز تصوری است که دیگه طالبا هم به مهره های سوخته تبدیل شدن. اما شورای عالی صلح حضوری آقای حکمتیار را برای تامین صلح در کشور سودمند میداند. مذاکره با حزب اسلامی افغانستان به رهبری جناب آقای حکمتیار و رسیدن به تفاهم و کنار گرفتن حکمتیار در کنار مردمش و روی آوردنش به زندگی مسالمت آمیز در افغانستان، و فکر میکنم خود یک دستاوردی بسیار بزرگی هست. حزب اسلامی میگوید حکومت با عمل سازی کامل مواد موافقتنامه صلح با این حزب به گونه درستیان همکاری نکرده و این کار سبب شده تا نقش این حزب در تامین امنیت محسوس نباشد. ما فکر میکنیم این ظرفیت دولت متاسفانه در خود نداشتند و یا قصدن نخواستن و یا نکردن یا نتوانستن. از این ظرفیت حزب اسلامی که موجود بودن از این استفاده نماید و در آوردن تامین امنیت، در آوردن صلح از او استفاده کرد. با این همه حکومت در این مورد میگوید قانون اساسی افغانستان قبول کرده، قانون انتخابات و کاندیدا داره. آیا این مقایسه میکنین یا نه؟ این یک تفاوت عمده ای است که جریانی که مبارزه مسلحانه داشت امروز آمده مبارزه دموکراتیک داره و خودش میتونه یک دستاورد بسیار کلان داره. و ما گفتنی سازادی شماری از زندانیان حزب اسلامی و در مقابل منحل شدن شاخه نظامی حزب اسلامی از بنیادی ترین مواردی است که در موافقتنامه صلح حکومت با حزب اسلامی آمده است.
به گفته این حزب بخش زیادی از این موافقتنامه از سوی حکومت هنوز هم عملی نشده است. خبرهای اقتصادی تا لحظات بعد تقدیمتان می شود. ادامه خبرها. منطقه تنگی ولسوالی کجکی ولایت هلمند 5 سال است که زیر تحریم اقتصادی بسر میبرند. از 5 سال به این سو این منطقه در تسلط طالبان است و روند بازرگانی در اینجا متوقف شده است. باشندگان این منطقه میگویند به غذا و دارو سخت نیازمندند و در وضعیت بدی بسر میبرند. تنگی ولسوالی کجکی ولایت هلمند 5 سال است که زیر تسلط طالبان است. بیشتر باشندگان محل به لشکرگاه مرکز هلمند و ولایت های همجوار آن پناه برده اند. بجز نان خشک چیزی برای خوردن ندارند و هر از گاه مواد غذایی توسط چرخبال از سوی دولت به برخی از جاهای آن انتقال می‌یابد. اکنون نزدیک به 200 خانواده در این منطقه در محاصره طالبان بسر میبرند و از آموزش و پرورش و امکانات اولیه محرومند. شماری از باشندگان محل میگویند تا اکنون چندین تن از اثر بیماری های گوناگون در این منطقه جان باختند و شماری از بیماران هم برای زنده ماندن دست و پنجه نرم میکنند. آنان از نبود دارو و مراکز بهداشتی سخت شکایت دارند. دلتا دست دکتر نست چه زمش درمال نوی که نمش در مجبوره چه پیورکان نه پیورکان بفرده غلار باسا و دلارم دست خرابه ده چه طالبان ولار یا پریش دی یا نه پریش دی. دلتا در جیرو غط و مرزی دلاس خلقو خپل جوان دلاس ور کرده دی. خلقو جوان پا ده غالات کرار لری چه بس دلتا اولرز لاری لده یا ده متیارو دلاری اکمالات که پیورکان یا دلتا لاری لده لرز ده ده لاری اکمالات که نو خونه خلق ده غط مجبوره دی چه بر کم بسوره برابر سی چه ووزی دیزه است. با گذشت 5 سال از این موضوع اکنون والی هلمند میگوید تلاش میورزد تا به مشکل مردم رسیدگی کند. زده واده سوله طریقه یو سناس مواد توضیح کردی چه اگه دول سوال در رسیده و سرسم آغو تو به انتقال شی. هم دار اگه نور چار لاری چاری هم منگه لاری که لرو پلاتنه کو. منطقه تنگی ولسوالی کجکی 170 کیلومتر از مرکز هلمند فاصله دارد. مسئولان این ولایت می افزایند این منطقه را فراموش نکرده اند و اکنون عملیات پاکسازی از وجود گروه های شورشی در چندین منطقه هلمند جریان دارد و تلاش می ورزند که منطقه تنگی را نیز از طالبان پس بگیرند. وزارت مالیه 5 سال است که در پرداخت پول شرکت های ساختمانی کوتاهی می کنند. شمار از شرکت های ساختمانی امروز در راهپیمایی در پایتخت گفتند آنان پروژه های ساختمانی حکومتی شهرک رهایشی حکیم صنایع غزنوی بیش از 800 میلیون افغانی را به مصرف رسانیدند، اما حکومت 5 سال است که پول این پروژه ها را به آنان تحویل نکرده است. و حال هم توجه نمایید به نرخ اسعار در بازارهای کشور. با ادامه خبرها خوش آمدید. دادگاه بین‌المللی عدالت اعلام کرده است که حکومت فلسطین از انتقال سفارت آمریکا مقیم اسرائیل به بیت المقدس شکایت کرده است. با گزارش خبرگزاری رویترز، حکومت فلسطین در دعوای خود گفته است که انتقال سفارت آمریکا به بیت المقدس نقض آشکار کنوانسیون ویانا منعقده سال 1961 است. دادگاه بین‌المللی عدالت گفته است که به این موضوع
رسیدگی خواهد کرد. از سوی دیگر در نتیجه درگیری میان معترضان فلسطینی و نظامیان اسرائیل در مرز غزه دست کم 7 فلسطینی کشته شدند. مقام های بهداشت آن کشور گفتند که بیش از 10 تن دیگر نیز زخمی شدند. مقام های اندونزیا میگویند که دست کم 384 تن از اثر سونامی ناشی از زمین لرزه نیرومند در یک شهر ساحلی آن کشور کشته شدند. با گزارش خبرگزاری ترس در نتیجه این رویداد طبیعی صدها تن دیگر نیز زخمی شدند و از سرنوشت شمار زیادی هم خبر در دست نیست. بیشتر قربانیان از شهر ساحلی پالو هستند. ارتفاع امواج ناشی از سونامی در پالو واقع در جزیره سولاواسی با بیش از 3 متر رسید. و نخستین رویداد سقوط جنگنده پیشرفته F-35 آمریکا دیروز در آن کشور ثبت شد. بر بنیاد گزارش ها یک فروند جت جنگنده فوق پیشرفته F-35 آمریکا در ایالت کارولینای جنوبی سقوط کرده است. این نخستین سقوط در تاریخچه این نوع جنگنده هاست که قیمت آن 100 میلیون دلار است. این بود خبرهای این ساعت. تقدیمتان شد. سپاسگزارم از توجه و همراهیتان. اوقاتتان خوش. خدا نگهدار. پایان برنامه خبری این ساعت. ممنون از همراهیتان. شب شما خوش. خدا نگهدار.